یه زمان یه پولداری آمد یه آهنگری رو دید، تو ناز و نعمت و ترفه و تنعم خودش غرق بود. یا آهنگری رو دید اونجا عرق میریزه و پتک میزنه، عرق میریزه و کنار کوره هی داره میدمه. بعد نگاه کرد، گفت به چی نگاه میکنی؟ آهنگره گفت دارم به این بدبختی تو نگاه میکنم. گفت کی گفته من بدبختم؟ گفت با این همه عرق ریزی و پتک و کارگاه و فلان، یه لقمه نون تو آهنا و کوره ها خدا بهت داده، فکر میکنه خوشبختی؟ گفت ببین اون آهن قراضای دم در رو میبینی و یکی آهنم زیر گازنبر منه. او آهنایی که اون بیرونه هیچ که بهشون کار نداره، راه تا خوابیدن، ولی تا دنیا دنیاست. به اونا میگن چی؟ براده، به اونا میگن قرازه، به اونا میگن چی؟ زایات. اونا از این حد بالاتر نمیرن ولی راحتن. اینی که زیر گازنبر منه، زیر گازنبر منه، میبرمش تو کوره، میزنمش تو آب جوش، چند تا پتکم تو کلش، آخرم دلم روش هنوز خنک نشده، سنباده رو برمیدارم لبشو خب تیز. حالا یکی از در بیاد بگه خوش به حال و آهن قرازای دم در. چقدر راحتن اینا، چقدر بدبخت این آهنی که زیر گازنبر این که آهنگر است. من تو گازنبر خودم و به پتک خدا افتخار میکنم، به کوره خدا افتخار میکنم. خدا میخواد منو آدم کنه. بعد این یک مرتبه فهمید یا الله راست میگه. ای خوشای عشق خوش سودای ما، ای طبیب جمله علتهای ما. یه پتکای تو زندگی میخوری راست میشی، یه پتکای تو زندگی میخوری قیمت پیدا میکنی، یه پتکای تو زندگی میخوری نشه تکبر از سرت میپره، نشه خودبینی از سرت میره، نشه خودخواهی از سرت میره. یه پتکای میخوری فکر آخرت میاد، یه پتکای میخوری یاد خدا میافتی، یه پتکای میخوری از دنیا و ما سوى الله دلکن میشی و فقط خدا رو میخوای. یه پتکای میخوری یه اشکی میچکه، قیمت اون اشک سایه عرش. رجل ذکر الله خالیا ففاضت عیناه. من قدر این پتکا رو نمیدونم، زود شکوه میکنم، زود شکایت میکنم. چرا خدا من تو گازنبر تو هم؟ یوسف تو گازنبر خدا بود، 40 سالم بود، اما بعد از 40 سال چی در اومد؟ چرا زود جزع فزع میکنیم؟ چرا زود احساس میکنیم خدا با ما قهره؟ نبی ما 3 سال انقطاع وحی بود، یه حالت قبضی، یه حالت ناراحتی درونی، یه تعلم و درد درونی که غیر قابل وصف بود. نبی ما نمیتونست اینو تحمل کنه. 3 سال. ما چند روز اگر این قبض و این قنودگی باطن برای ما بیاد چند روز تحملش میکنه؟ 3 سال تحمل کرد، تا جایی که طعنه میزدن به نبی ما. کو رب محمد با محمد قهر کرده، جبریل دیگه پیش محمد نمیاد، دیگه کو وحی محمد بر محمد نیست. نبی ما تو همین حالت تا فریاد منتظر. بعد الله تعالی سوره والضحی رو نازل کرد. این سوره رو که میخونی انسان حس میکنی یه شتاب تو این آیه. قسم گویا جبریل اینجا حامل یک پیامی بود که فوری باید ارسال میشده. قسم پشت قسم. والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. نبی من قسم به صبح، قسم به شب، الله تو رو ول نکرده، الله تو رو ترک نکرده. چرا الله به روز، چرا الله قسم به شب میخوره؟ ما بین قسم و جواب قسم یه ارتباطیه. این قسم رو الله چرا خورده؟ همونطور که تو تاریکی شب حکمت، همونطور که تو نور روز حکمت، همونطور تو آمدن وحی، انقطاع وحی حکمت، تو شادی حکمت، تو غم حکمت، تو سلامتی حکمت، تو مریضی حکمت، هرچی از جانب الله میاد حکمت. والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. محمد فکر میکنی من تو رو ول کردم؟ فکر میکنی آینده مال تو نیست؟ آینده مال توه، روزهای خوب در انتظارت. نگران نباش، الله هرچه بخوای به زودی به تو میده. جبریل آمد گفت چی میخوای؟
که امتن امتن امتن. اگر الله میخواست تو رو ول بکنه، اون روزی که یتیم مکه بودی الله تو رو ول میکرد. اگر الله میخواست تو رو ول بکنه، اون روزی تو رو ول میکرد که تو علم نبوت نداشتی و به تو وحی فرستاد. اگر الله میخواست تو رو ول بکنه، اون روزی که تو تنگ دست بودی و الله تعالی یک زن ثروتمند مثل خدیجه رو سر راه زندگی تا آورد، الله تو رو ول میکرد. الله تو رو ول نمیکنه. یتیم بودی تو رو ول نکرد، فقیر بودی تو رو ول نکرد، ناآگاه از علوم نبوت بودی تو رو ول نکرد. حالا که وحی خودش رو برای تو فرستاده، چند سبایی نفرستاده، فکر میکنی حالا خدا میخواد تو رو ول کنه؟ الله تو رو ول نکرد. الله تو رو ول نکرد. یه وقتایی تو زندگی ما احساس میکنیم خدا با ما قهره، فکر میکنیم خدا نمیشنوه، چرا حرفمو گوش نمیکنه؟ خدا هست. سوره والضحی رو که میخونی، این قسم پشت قسم، این وعده پشت وعده، این گذشته و این نعمتهای گذشته رو هی خدا مرور میکنه. بعد میگی خدا هست. خدا خدای محمده، خدا خدای محمده. نبیشو یه جاهایی تو انقطاع وحی گذاشت، چند سبایی براش وحی نفرستاد. نبیش تو این ایام تو یک تلاطم درونی بود، تو حیرت بود، تو گیچی بود، تو سردرگمی بود. چرا وحی نمیاد؟ چرا وحی نمیاد؟ چرا وحی نمیاد؟ طعنه ملامت میشنید، منتظر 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 تا اینکه الله آمد با این پیام: والضحى واللیل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. الله تو رو ول نکرده. به قرآن رجوع کنیم. قرآن شفاست. قرآن التیام میده دردها رو. قرآن فرداهای روشن رو نشون میده. قرآن تو رو مسیر انبیا و اولیا نشون میده. قرآن تو رو به مسیر راست و درست راهنمایی میکنه.